خب سیکنن خب امروز ما شما ایره میخوانیم که در امی اکسل پروگرام سیاس اگر یاد شما باشه ما شما دیگر رقم کالکولیتر ساخته بودیم امروز یک دیگر رقم کالکولیتر برای شما چی میکنیم جور میکنیم سیاس ببینید. خب ما امینجا ما سیاس امینجا بیا فایل دا فایل امینجا بیا آپشن بیا دا آپشن امینجا بیا امینجا ادوا ایره کلیک کو ایره کلیک کو و ایره انتخاب سیاس وقتی که انتخاب کردی باز همینجا بیا ای با نام کمان بتن یاد میشه. با نام چی یاد میشه؟ کمان بتن. ای را کش کنی یک بتن سیاس باز همینجا بیا ایرم کش ای دیگه بتن شد سیاس باز همینجا بیا ای دیگه بتن شد ایرم کش سیاس باز همینجا بیا ای دیگه بتن شد سیاس باز همینجا بیا رایت کلیک کن ایره دیلیت کن صحیح باز همینجا بیا رایت کلیک کن ایره دیلیت باز همینجا بیا رایت کلیک ایره سیاس ضرب باز همینجا بیا رایت کلیک سیاس فهمیدین؟ باز همینجا این بتن کدام کار نمیکنه سیاس باز همینجا بیا کلیک اینجا ویریبل جور میکنم ساحه جور میکنم دم ا از انتیجر دم ا از انتیجر با نمبر استفاده میشه آی ان انتیجر ان دم ا از انتیجر سیاس یک ویریبل جور کنم سیاس دم بی از انتیجر سیاس دم بی چی از انتیجر سیاس ایره انتر سیاس و دم سی سیاس دم سی از انتیجر سیاس انتیجر نمبر ای باز بخیر بساط کامپیوتر ساینس از خواهی سی پلاس پلاس که خواندی سیاس باز مکمل پروگرامینگ میفهمی که سیاس امی ورد چطور جور شده ویندوز چطور جور شده سیاس چیزا را باز میفهمی سیاس امی در سی پلاس پلاس نه امی سی پلاس پلاس نیست در کامپیوتر ساینس سیاس فهمیدی در تقریبا در سمستر اول دوم سوم چهارم تا 4 سمستر سیاس فهمیدی سی پلاس پلاس خوانده میشه سیاس باز این چیزا را باز اونجا میفهمی سیاس اینجا همین یک اضافه معلومات ا مساوی input box سیاس که شروع اینجا نمشته کن enter the first سیاس first number اگر اراده داری که کامپیوتر ساینس شروع میکنی بیا بخیر اول سی پلاس پلاس خلاص میکنیم با سیاس امی پانتون که کدام سابجکت میخوانی سیاس او رو برای خلاص میکنیم تو کامپیوتر ساینس نه سیاس input the input ما میتم input مطلب ما کامپیوتر دیتا میتم سیاس ایره انتر کو و سی مساوی a جمع b سیاس و msg باکس c ای به خاطر مسج سیاس از این کاپی بگی کاپی گرفتیم همینجا بیا ایره کنترل وی کو ایره منفی کو سیاس ایره چی کو منفی باز همینجا بیا ایره کنترل وی کو ایره ضرب کو سیاس ایره ضرب کن سیاس باز همینجا بیا ایره کنترل وی کو ایره تقسیم کو سیاس تقسیم کن سیاس باز همینجا بیا ایره انتخاب بسو اینجا چی میگه MSG box A مساوی input box enter the first number و B مساوی input box enter the second number C مساوی A جمع B اینجا یک مساوی مانده اینجا بیا C مساوی A جمع B باز اینجا بیا C مساوی A جمع B و باز اینجا بیا C
سی مساوی ای جمع صحیح باز هم اینجا بیا صحیح است ای سی مساوی ای جمع بیا صحیح است ایره باز هم اینجا بیا یک دفعه ایره کلیک باز ایره اوسو کن صحیح اینجا ای مساوی اینپوت بی مساوی اینپوت باکس سی مساوی اینجا شما هم نمیگین ام اینجا بیا اینجا ما ایره اوسو کن ایره اوسو کن و اینجا بیا ایره صحیح و اینجا بیا ای مساوی صحیح باز ایره اوسو کن و ایره کلیک و یک دفعه ایره اوسو صحیح میگه enter the first number صحیح ایکا خب صدقه جمع آفرین جمع ما فی input میگه ایره صحیح ضرب کار میکنه صحیح ضرب و تقسیم کار میکنه خواه نشوی آقا صحیح است مشکل صحیح دا ای بود یک سیمپل کالکولیتر صحیح